بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله صلی اللهم علیه و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم الله متعال به بنده توفیق بده که اون چیزی که مفید هست و باعث سعادت دنیا و آخرتمون میشه در این جلسه خدمت شما بیان بکنم و به شما بینندگان عزیز و به بنده و شما توفیق عمل رو به این گفته ها عنایت بکند. علم بدون عمل و دانش بدون عمل مانند درخت بی ثمر است. در نتیجه موضوع ما ادامه دارد و امروز در رابطه با سخنان و اقوال علما در رابطه با علم و دانش، سخنان علما در مورد علم و دانش صحبت میکنیم. ما علم و دانش رو به عنوان یک فاکتور از فاکتورهای سعادت خدمت شما بینندگان عزیز ارائه دادیم و گفتیم که یکی از اموری که باعث سعادت انسان در دنیا و آخرت می شود علم و دانش هست، به ویژه علم و دانش دین، اعتقاد به الله متعال، اعتقاد به روز قیامت، اعتقاد به قرآن و کتابهای آسمانی، به اعتقاد به تقدیر الهی. همه اینها در زندگی انسان باعث آرامش می شوند و زمانی انسان می تواند طعم این آرامش رو بچشد که مسائل ایمانی و علم شرعی خودش رو تقویت بکنه و به این علم شرعی خودش ایمان و اعتقاد و باور کامل داشته باشد. امیدوارم که الله متعال اونطوری که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همیشه دعا میکرد و میفرمود اللهم انی اسألک علما نافعا، بار الها من از تو علم مفیدی میخواهم، از الله متعال مسئلت مینمایم که به ما علم مفیدی عنایت بکند که بتونیم در سایه اون علم مفید به سعادت دنیا و آخرت برسیم. چه بسا کسی علم داشته باشد، دانش داشته باشد، اما این علم و دانش رو در جهت درست و صحیح ازش استفاده نکند و نه تنها این که باعث نجات و سعادت انسان نشه، بلکه باعث وبال و عذاب انسان بشود. این کسانی که بمب‌های خوشه‌ای می‌سازند، کسانی که بمب‌های هسته‌ای می‌سازند، کسانی که اسلحه‌های مرگبار رو ساختن، اینها همه علم و دانش هستند و کسانی که از این اسلحه‌های مرگبار دارن استفاده میکنن، اینها همه علم و دانش هستند. اما این علم و دانش متاسفانه در جهت نابودی بشریت، در جهت بدبختی و ذلت و خواری بشریت داره ازش استفاده می شود و در عوض خیلی از اختراعات، خیلی از اکتشافات، خیلی از علوم و دانش هم دارن در جهت خیر و در جهت درست ازش استفاده میشه و انسانها در واقع سعادت رو برای انسانها به ارمغان میاره. این هست که باید انسان علم و دانشش رو در جهت صحیح ازش استفاده بکنه. علامه ابن قیم جوزی رحمه الله میگوید علم و مال با یکدیگر تفاوت زیادی دارند. برخی از تفاوت‌هایش رو ما در جلسه گذشته گفتیم. در ادامه میگوید که علم برای بر و فاجر، مال و سرمایه برای بر و فاجر، یعنی انسان نیکوکار و فاسق حاصل می شود. اما علم دین، دانش دین و علم مفید فقط برای مؤمن به دست می آید. یعنی اگر کسی علم دین کسب کرد، دانش دین کسب کرد، اعتقاد و باور به دانش دین کسب کرد، معنیش این است که مؤمن هست. اما اگر کسی مال و ثروت داشت، اصلا معلوم نیست، چون مال و ثروت رو خداوند هم به مؤمن میدهد و هم به کافر میدهد. اما دانش دین رو الله متعال، فقط اون دانش مفید رو فقط الله متعال به انسانهای مؤمن میدهد. و در یکی دیگر از سخنانش میفرماید که پادشاهان و انسانهای بزرگ به علما نیاز دارند، برای اینکه نیاز به علم دارند،
میخوان بدونن چگونه وضو بگیرن، چگونه نماز بخونن، چگونه خداشونو بشناسن، چگونه خودشونو بشناسن، چگونه زندگیشونو بشناسن. اما علما به اونها نیاز ندارن و با زهد و با قناعت به راحتی زندگی میکنند. و بعدش علامه ابن قیم رحمه الله میگوید که صاحب مال یک صبح یا یک شب میتونه فقیر بشه، میتونه نادار بشه، کل اموالش از دست بده، یه معامله بکنه ضرر بکند، دزد بیاد اموالش را ببرد، سیل بیاد اموالش رو نابود بکند، به هر دلیلی میتونه اموالش از دست بده. اما صاحب علم و دانش این گونه نیست. صاحب علم و دانش علم و دانشش رو از دست نمیدهد، نمیترسه که از دست بده، برای اینکه علم و دانش در قلبشه. حتی گفتیم اونجایی که وارد قبر هم میشود علم و دانش همراهش هست. و تفاوت دیگر مال و دانش در این هست که مال و سرمایه انسان به سوی دنیا میبرد، به سوی امور دنیوی و مادی سوق میده، ولی علم و دانش انسان رو به سوی عبادت و شناخت پروردگار سوق میده. ببینید تفاوت از کجا به کجاست. و همچنین علامه ابن قیم میگوید علم و دانش، مال چه بسا باعث هلاکت صاحبش بشه و خیلی از انسان ها وقتی که مال به دست میارن، ثروت به دست میارن، مغرور میشن، متکبر میشن، از چارچوب ها خارج میشن، دست به عصیان و جنایت و خیانت و گناه و زنا و این سری مسائل میزنن. اما علم و دانش هر چقدر بیشتر باشد انسان متواضع‌تر، فروتن‌تر، عامل‌تر و مفیدتر برای جامعه خودش میشه. البته این معنی این نیست که مال و سرمایه خوب نیست، اشتباه نکنید. اگر مال و سرمایه در دست انسان فرهیخته و انسان عالمی باشد میتواند ازش صدها بلکه هزاران استفاده خوب ببرد، در جهت دعوت، در جهت دین، در جهت اسلام و در جهت بسیاری از مسائل خرجش بکند. ولی ما مطلقاً داریم در این دوتا رو مقایسه میکنیم که علم و دانش خوب هست و مال و ثروت چه بسا انسان رو به کجراهه و بیراهه ببرد. و علامه ابن قیم رحمه الله میگوید سعادت علم و دانش دائمی است، ابدی است، برای اینکه هرگز انسان رو ترک نمی کند. اما سعادتی که مال برای انسان می آورد همیشگی نیست، هر آن شاید از بین برود. و حتی اگر در دنیا همراه انسان باشد، اگر انسان از اون مال و سرمایش درست استفاده نکرده باشد، در آخرت به خاطر اون گرفتار می شود. و نکته دیگری رو که علامه ابن قیم جوزی رحمه الله میگوید این هست که میگوید که فرد ثروتمند و غنی با پول و ثروتش در واقع مردم رو به سوی دنیا فرا میخواند، به سوی دنیا دعوت میکند که شما هم بیایید پول به دست بیارید، شما هم به دنبال دنیا برید و شما هم به دنبال پول باشید. اما انسان عالم با علم و دانشش مردم رو به سوی آخرت دعوت میکند و تفاوت زیادی است بین کسی که مردم رو به دنیا فرا میخواند و بین کسی که مردم رو به آخرت فرا میخواند. برای اینکه کسی که به آخرت فرا میخواند باعث سعادت دنیا و آخرت میشود، ولی کسی که به دنیا فرا میخواند چه بسا در دنیا سعادتی داشته باشد یا نداشته باشد و در آخرت قطعاً دچار مشکل خواهد شد. این هست که علم و دانش میتواند در زندگی انسان سعادت بیارد. عیسی مسیح علیه السلام در جمله‌ای می‌فرماید که من تعلم علما و عمل فذلک یدعى عظیما فی ملکوت السما. میگوید کسی که علمی رو یاد بگیرد و به دیگران بیاموزاند یا بیاموزد، در ملکوت سما، در میان آسمان ها بزرگ فراخوانده می شود. یعنی در میان اونها فرد بزرگی است. شما تصور بکنید در دنیا میگن فلانی آدم بزرگی است در میان مردم. حالا شما تصور بکنید که کسی که علم بیاموزد و دیگران بیاموزد در عالم ملکوت، نزد پروردگار، نزد فرشتگان، در عالم بالا، در اونجا میگویند فلانی آدم بزرگی است. چقدر تفاوت دارند در واقع و چقدر افتخار بزرگی است که انسان
در خدمت علم و دانش باشد تا در ملکوت اعلی نزد پروردگار و فرشتگان هم بزرگ خوانده شود. و در روایت دیگر از عیسی مسیح علیه السلام اومده که ایشون فرمودند که کسی که علم و دانش می‌آموزد طبیب رفیق و مهربانی است و اون علم و دانشش را جای استفاده می کند که برای مردم مفید باشد. انسان باید همیشه پناه بخواهد از پروردگار که از علم و دانش خودش سوء استفاده بکند یا علم و دانشی داشته باشد که سودی نداشته باشد. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در اون حدیث صحیح فرمودند که اللهم انی اعوذ بک من علم لا ینفع. بار الها من از علم و دانشی که فایده ای ندارد، سودی ندارد، به خودم سودی نمیرساند، به دیگران سودی نمیرساند، از چنین علم و دانشی به توی پروردگار پناه میبرم. یکی از مسائلی که در علم و دانش مهم هست این هست که به خاطر الله باشد، نه به خاطر این که انسان به دیگران افتخار بکند و به دیگران مباهات بکند و به دیگران ببالد. در کتب اومده که لقمان حکیم فرزندش را اینگونه نصیحت کرد، گفت ای فرزندم علم را به خاطر این نیاموز تا در برابر علما افتخار و مباهات کنی یا با مردم و انسانهای نادان جر و بحث بکنی و یا اینکه در مجالس صحبت بکنی. برای این علم نیاموزید. بعضیا معلومات عمومی خودشونو بالا میبرند، علم و دانش خودشونو بالا میبرند، نه برای اینکه به این علم و دانش عمل بکنند، در زندگیشون فایده داشته باشه، برای اینکه در مجالس و در جاهایی که میشینند صحبتی برای گفتن داشته باشند، افتخار بکنند که اظهار نظری بکنند و به اون اظهار نظرشون ببالند. این چنین علم و دانشی نه تنها این که مفید سعادت نخواهد بود و انسان رو به سعادت نمیرسونه، بلکه وبال و عذاب میشه و ما باید تلاش بکنیم که از چنین چیزی دوری بکنیم. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه فرمودند که تعلموا العلم و علموه، علم را بیاموزید و به مردم یاد بدید. و در کنار این جمله عمر بن خطاب رو باید با آب طلا نوشت. فرمودند که در کنار علم و دانش سکینه و وقار و تواضع رو یاد بگیرید. وقار داشته باشید. یک فرد عالم، یک فرد دانشمند، یک فرد دعوتگر باید وقار داشته باشد، تواضع داشته باشد. و عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه در این جملهش گفتند که در برابر کسانی که علم رو به اونها می آموزید متواضع و فروتن باشید. و فرمودند ولا تکونوا جبابره العلماء، مانند علمای جابر و ستمگر نباشید و علم رو با تواضع و فروتنی یاد بگیرید. این علم هست که میتونه سعادت بیاورد. علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه به یکی از یارانش به نام کمیل این گونه نصیحت کرد و به ایشون گفت که علم از مال بهتر هست. علی ابن ابی طالب فرمود علم تو را حفاظت میکند و تو مال رو حفاظت میکنی و علم با خرج کردن و آموختن کم نمی شود ولی مال کم می شود. و جملات زیاد دیگری رو که علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه درباره فضیلت و جایگاه علم برای ما یادآوری کردند و به ما گفتند که شما علم بیاموزید که علم باعث سعادت در دنیا و آخرت می شود. این حدیث جالب ابو هریره و روایت جالب ابو هریره رضی الله تعالی عنه رو گوش کنید که میگوید که هیچ یکی از یاران محمد صلی الله علیه وسلم از من حدیث بیشتری رو حفظ نکردند غیر از عبدالله ابن عمرو که ایشون می نوشت و من نمی نوشتم.
امروز ببینید اسم ابو هریره چقدر در جهان اسلام بلند هست. و ابو هریره رضی الله تعالی عنه میگه من احادیث پیامبر رو حفظ میکردم، فراموش میکردم. نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رفتم، گفتم ای پیامبر، من سخنان شما رو فراموش میکنم، برای من دعایی بکن، کلمه‌ای بیاموز، چیزی به من بگو که من سخنان شما رو فراموش نکنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای ایشون دعا کردند و ابو هریره رضی الله تعالی عنه میگه بعد از اون من هرگز سخنی رو که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم، اون سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو فراموش نکردم. آدم این نکته رو من همیشه یادآوری میکنم در بسیاری از کلاس ها و درس ها و برنامه ها، و اون این هست که آدم تلاش هم بکنه ولی در کنار تلاش دعا بکنه، از پروردگار بخواهد بار الها مشکل ما رو حل بکن، بار الها این مسئله و این مصیبت رو برطرف بفرما. سلمان رضی الله تعالی عنه، سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه میگوید که علم لا یقال به ککنز لا ینفق، اون علمی که گفته نمی شود، سخنرانی نمیشه، دعوت نمیشه، به مردم رسونده نمیشه، مانند کنز و خزانه است که خرج و انفاق نمیشه. چطور اگر کسی خزانه ای از طلا و نقره داشته باشد و خرجش نکنه هیچ فایده ای ازش نمیبرد، کسی که علم و دانش هم داشته باشد ولی اون علم و دانش رو ازش استفاده نکند هیچ فایده ای ازش نمیبرد. و همچنین عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمودند که کن عالما او متعلما، یا عالم باش و به مردم یاد بده، یا متعلم باش و از دیگران چیزی یاد بگیر. راه وسطی دیگه وجود ندارد. اینطوری نیست که شما بگید من وسط میرم، نه، یا عالم باشید یا متعلم باشید. و همچنین عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میگه یکی از درجات علم این هست که انسان بگه من نمیدونم. متاسفانه امروز در میان عوام، در میان توده های مردم اینطوری جا افتاده که هر کس هر چی ازش پرسیدن باید یه جوابی بده. ملا آن است که سکوت نکند، حرفی بزند، ولی اینطوری نیست. صحابه پیامبر اکرم خیلی از مسائل میگفتن ما نمیدونیم. ائمه اربعه خیلی از مسائل میگفتن ما نمیدونیم، و این خودش علمه و این خودش دانش هست. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق عمل کردن و فراگیری علم و دانش نصیب بفرماید تا بتونیم در دنیا و آخرت به سعادت برسیم. تا جلسه دیگر، وقت دیگر، خدایا رو نگهدارتون و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.